سلام دوستای عزیز، خوش آمدید به چینل ما. دوستای عزیز شب خوش. دوستای عزیز امروز درباره یک اکسچنج با همراهتان دیسکس میکنم، با همراهتان شیر میکنم. دوستای این ویدیو را تا آخر سایل کنید. اگر خوشتان آمد لایک کنید، چینل ما را سابسکرایب بکنید، با همراه دوستانتان شیر کنید. دوستا شروع میکنیم. سلام دوستای عزیز، خوش آمدید به چینل ما کریپتوکرنسی AFG. دوستای عزیز امیدوارم که خوب باشین، صحتمند باشین، آرام باشین. دوستای عزیز امروز با همراه شما یک دیسکس میکنم درباره یک اکسچنج به نام بیتهوون است. بیتهوون پیش از اینکه است یک مارکت اسایل میکنیم. مارکت امروز چی حال است؟ میریم طرف مارکت. دوستا اگر سایل کنیم بیت کوین که است 3900، ایتریوم که است $134، XRP را ببینیم 31 سنت است، لایت کوین 55 سنت، بایننس کوین 14.49. دوستا مارکت که است خیلی روز میشه استیبل است، او قدر بالازیر که است نمیره. شاید که همیشه خوی تو نمی باشه، انشالله یک روز نه یک روز یک چیزی خود میشه، یا بالا میره یا زیر میره. دوستی عزیزی کدام انویسمنت ادوایزینگ نیست. یک من خودم که چیزی که سرچ میکنم به همراه شما شیر میکنم، صرف یک اپینین ما است. شما اگر میخواین با کریپتو که است، در کریپتو کرنسی که است ریسک هم زیاد است. دوستا فایده هم اگر میکنین فایده هم از خودتان، نقص هم از خودتان. دوستی عزیز امروز مارکت که هستن استیبل است. بینم طرفی اکسچنج که اکسچنج که است به نام بیتهوون است. اگر ببینیم دوستایی ما فعلا در اکانت خود لوگین هستم. دوستا ببینیم به نام بیتهوون اکسچنج است. این نو آمده دوستای عزیز. من ای که است یک اکسچنج بسیار یک سمپل است، آسان است. در اینجا که است شما در خرید فروخت کریپتو کرنسی را قدم میتونین. خرید فروخت ایتونه که یک پیسه بامروی پیسه کاغذی که است شما در بامروی فیات کرنسی که است شما تریدینگ کنین. نه، پیش از او که است شما باید که در پیشتان بیت کوین، ایتریوم، لایت کوین، دش کوین، باید این کرنسی ها در پیش شما باشه. شما در اینجا که وقتی که دپوزیت میکنین در اینجا بعد از او که خرید فروخت قدم میتونین در اکسچنج. دوستای اکسچنج که است بسیار سمپل است. به یک خبر درباره این اکسچنج که است به CNN.com که است یک نیوز هم آمده بود که یک بسیار آسان ایزی اکسچنج است. یعنی آسان است در اینجا که است خرید فروخت کردن و زیاد مشکل نیست، دیفیکلت زیاد نداره. دوستو اگر ببینیم میرا به نام بیتهوون است. این مارکت است و بیت کوین است. مارکت ایتریوم است، USDT است، DAI است، TUSD است، یورو است، EOS است. به این کرنسی ها که است ترید شده رایسته. در اینجا شما میتونین که در تریدینگ کنین، در اینجا خرید فروخت کنین. دوستای عزیز اکسچنج که است بسیار یک خطرناک می باشه، چرا که روزی تیر شدن که است کریپتو پیا هک شده بود. در چی یک گارانتی نداره، یک اعتبار خاص نداره. در اکسچنج ها که است صرف اموقع دی دپوزیت کنین که چقدر که شما در چقدر پیسه که شما خرید و فروخت میکنین. اگر شما در پیشتان بیت کوین است، ایتریوم است، باید دو پیپر والت که بانین یا در بلاک چین والت بانین. درباره بلاک چین والت هم ویدیو جور کردیم، درباره
پیپر ویلد هم ویدیو جور کردیم دوستای عزیز، اون شما دیده میتونین، در دیسکریپشن لینک ش میتون شما رفته اول رو ببینین چه رقم ما پیپر ویلد جور کرده میتونیم، چطور ما بلاک چین ویلد جور کرده میتونیم، چطور ترانسفر کرده میتونیم. درباره یکی است از پیش ویدیوها که است ما ویدیو اپلود کرده هستم، شما اونا را دیده میتونین. دوستای عزیز اگر ببینیم این مارکت است، جای خرید و فروخت است. اگر درباره چیش ببینیم والیم بسیار درباره کرنسی ها ببینیم کدام ما شما کرنسی کی است دایی تریدینگ کرده میتونیم. و اینجا اگر ببینیم در لیستش برویم، در لیستش چی است دوستا؟ این کرنسی ها موجود است در این اکسچنج. بیت کوین است، ایتریوم است، ایکس آر پی است، بیت کوین کش است، ای او اس است، ال تی سی است، ایکس ال ام است، یو اس دی تی است، تی آر ایکس است، بیت کوین کش دیگه است، 1ST. دوستای عزیز زیاد کرنسی هاست داخلی. هر کدام کرنسی در پیشتان باشه، کدام از اینا که کدام کرنسی هم پیشتان داشته باشین در این اکسچنج که هست شما تریدینگ کرده میتونین، خرید و فروخت کرده میتونین. یک گپ دیگه دوستای عزیز تا حال خود ما ملاو نشده، لیکن در اینجا که هست اینا میگن که 100 دوجی کوین که هست ما برای شما فری میتم، صرف ساین اپ کردن. یک ساین اپ کنین و جیمیل تون وریفای کنین، 100 دوجی کوین که هستن به شما فری میتم. دوستای عزیز این اکسچنج هست، شما میتونین درباره ای که هست معلومات بگیرین، ایرا سرچ کنین ببینین. اگر خوشتان بیایه دوستای عزیز دایی که هست خرید فروخت کرده میتونین. باز هم دوباره تکرار میکنم دوستای عزیز، چه قدری که خرید فروخت میکنین. مثال یک بیت کوین دارین، در یک بیت کوین که هست 0.1 بیت کوین که هست شما تریدینگ میکنین، یعنی دو که هست خرید و فروخت میکنین. لازم است که یک بیت کوین کلگیش در اینجا که هست شما دپوزیت نکنین. 0.1 بیت کوین که هست شما دپوزیت کنین، دی خرید و فروخت کنین. دیگه ماندگی که شما 0.9 BTC که مانده، بیت کوین که مانده، او را یا در ویلت بلاک چین بانین یا در پیپر ویلت بمانین. کلگی شکی است در اکسچنج ها که است اپلود، چی بایننس باشه، چی پولینکس باشه، چی باتریکس باشه، کدام اکسچنجی که باشه امو قدر شما دپوزیت کنین در چی که شما تریدینگ میکنین. دیگه شکی است در پیپر ویلت بانین یا که در بلاک چین ویلت بانین. درباره بلاک چین ویدیو هم درباره بلاک چین ویلت هم ویدیو جور کردیم، درباره پیپر ویلت هم ویدیو جور کردیم، در دیسکریپشن لینک شمیتم. اگر شما نمیفهمین درباره بلاک چین ویلت اون ویدیو را شما سایل کردن میتونین دوستای عزیز. امروز اما قبول دوستای عزیز تشکر یک جهان که شما ویدیو را تا آخر سایل کردین. دوستای عزیز بازم از پیشتان گزارش میکنم اگر خوشتان آمد لایک کنید، با همراه دوستانتان شیر کنید و چینل ما را سابسکرایب ضرور بکنید دوستای عزیز. تشکر یک جهان، خداحافظ، شب خوش.